درود دوستان، به ویدیو ببینیم یا نبینیم و قسمت اول تاوان خانواده خیلی خوش اومدین. افراز ساراچوغلو که بیشتر با نقش‌های دختر زیبا و عروس خانواده توی سریال ها بازی میکرد، این بار با یک نقش متفاوت اومده. در کنار کنان امیرزالیوغلو، ستاره کاریزماتیک سینما که بعد از سالها برگشته. و این دو حالا قرار نیستش که فقط یک زوج معمولی باشن، چون که خانواده هاشون به یک راز و یک دشمنی قدیمی گره خوردن. دوان یه جراح قلبه که توی ازمیر زندگی میکنه و چالا توی استانبول تازه وکیل شده و پرونده های خانوادگی رو بیشتر میگیره. تو بخش جنایی بیشتر کار میکنه. و یه دوست خانوادگی به اسم بهرام داره که قبلا اسمش بردان بوده. دوان و چالا یه جوری گذشته خانواده هاشون به همدیگه گره خورده. توی 25 سال پیش یه سری اتفاقات افتاده که باعث یه خصومت خانوادگی و از هم پاشیدگی خانواده دوان شده. به خاطر اون قضیه دوان خانواده‌شو ترک کرده. در واقع بهرام عاشق خواهر چالا بوده. اون موقع اسمش بردان بوده. با پدر چالا توی کارخونه پدر دوان کار میکردن و وقتی که میبینه ماهینور سوار ماشین برادر دوان یعنی سینان میشه، خیلی عصبانی میشه و میخواد ازشون انتقام بگیره. خودش هم میره توی یه انباری و ماهینور رو گیر میندازه و بهش تجاوز میکنه. بعد میاد به پدر ماهینور میگه دخترت و پسر این کارخونه دار یعنی سینان هانچیوغلو با هم دیگه رابطه داشتن. پدر ماهینور و چالا هم میره خونه پدر سینان که ازشون حساب پس بگیره. پدر سینان وقتی متوجه میشه که چه اتفاقی افتاده، برای اینکه این لکه رو پاک کنه پدر ماهینور رو میکشه و بردان رو بیهوش میکنه و میندازه کنار جنازه پدر ماهینور و پلیسا هم بردان رو دستگیر میکنن و جرم میفته گردن بردان و میره زندان. حالا بعد از سالها اومده که انتقام بگیره از این خانواده. دوانم وقتی که متوجه میشه که پدرش قاتل شده، میخواد پدرش رو به پلیس لو بده که مادر دوان به شوهرش خبر میده و بابای دوانم بهش میگه اگر تو این کارو بکنی اول بچه‌هامو میکشم، بعد زنمو میکشم و تو هم باید بشینی عزادار همه بشی. اینجوری میشه که دوان توی 17 سالگی خانوادش رو ترک میکنه و به مادرش هم میگه تو طرف شوهرتو گرفتی. من پدر قاتل نمیخوام و میره ازمیر رو اونجا تحصیل میکنه و پزشک میشه. اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردین حتما سابسکرایب کنین که ویدیوهای بیشتری در راهه. اما گذشته این دو خانواده هنوز تموم نشده. چون بعد از 25 سال دوباره دوان به خانواده‌ای برگشته که سالها پیش ازش فرار کرده بود. غافل از این که دوباره گذشته به سراغش میاد. و حالا تازه قسمت اول شروع میشه. پدر دوان یه آدمیه که خیلی مستبده. الانم وقتی که دختر کوچیکه خانواده پزشکی میخونه، با توجه به مشکلی که با پسرش داره میخواد جلوی اون رو هم بگیره. از اونور برادر دوان یعنی سینان یه آدمی بوده که از روز اول عرضه کاری رو زیاد نداشته و همیشه مورد شماتت پدرش قرار میگرفته و آرزوش اینه که یه روزی توی جایگاه پدرش بشینه. حتی به کشتن پدرش هم فکر میکنه. بهرام توسط دوست چالا یه زمینه سازی میکنه که چالا و دوستش برن به همون رستورانی که دوانم میخواد بره اونجا که یه آشنایی با هم دیگه داشته باشن. اونجا وقتی که دوان و چالا دارن یه رقص دست جمعی میکنن، حال ماهینور بد میشه و حالت سر بهش دست میده. دوانم که پزشک بوده دخالت میکنه و وقتی که میان خونه دوست چالا که از بهرام پول گرفته بوده سعی میکنه چالا رو متقاعد کنه که وکیل خانواده هانچیوغلو بشه. فردای اون روز وقتی که چالا میره به دفتر کار هانچیوغلوها، دوانو اونجا میبینه و با همدیگه صحبت میکنن و توسط وکیل شرکت هم متوجه میشه که این شرکت اصلا مال پدر دوان هستش. اونجا به عنوان وکیل خانواده به عروسی خواهر دوان دعوت میشه. خواهر دوانم به خاطر اینکه از خانواده فرار کنه داره با برادر خودش ازدواج میکنه. صفا هم آدمی نیستش که اهل خانواده باشه. حتی یه روز قبل از ازدواجشون دوان اونو از توی بارها میکشه بیرون.
چالا وقتی که دوستش رو میبینه که داره از دفتر بهرام میاد بیرون، همه چیزو متوجه میشه و از بهرام میپرسه که چرا خواستین که من برم توی اون شرکت؟ بهرام هم میگه من دارم با اونا یه معامله‌ای میکنم و تو باید آدم نفوذی من باشی. چالا میگه من نمیخوام قانون رو زیر پا بذارم و یه جورایی قبول میکنه که همکاری کنه. روز عروسی فرا میرسه. ملک خواهر کوچیکتر از برادرش میخواد که با پدرشون صحبت کنه که جلوی دانشگاه رفتنش رو نگیره. وقتی که دوان میره داخل اتاق پدرش راجع به این مسائل میخواد باهاش صحبت کنه، پدرش میگه تو الان یه روز برگشتی. هم برادر تو از دست بهرام اینا نجات دادی، هم شوهر خواهر تو رفتی از توی بارها برداشتی آوردی. الان هم داری از خواهرت دفاع میکنی. پس بهتره که اینجا بمونی. ولی دوان اصلا دوست نداره که توی این شهر رو پیش خانوادش بمونه. به پدرش میگه اگر نذاری که خواهرم درسشو اینجا بخونه من اونو با خودم میبرم ازمیر. توی همین اثنا بهرام با یه سری کادو میاد دفتر پدر دوان. طاهرم یه جورایی بهرامو یادش میاد. به پسرش سینان میگه مگه من بهت نگفتم که با این آدم هیچ توافقی نداریم؟ در جواب بهرامم میگه من هیچ وقت پسرم سینان رو جانشین خودم نمی کنم. سینان وقتی این حرفو میشنوه گریش میگیره و متوجه میشه که هیچ وقت نمیتونه جای پدرش بشینه. همه خانواده خیلی دوست دارن که دوان تو این شهر بمونه. پس به خاطر همینم یه جورایی همشون چالا رو خیلی تحویل میگیرن. بعد از مراسم عقد سینان از پشت میخواد به پدرش شلیک کنه که زنش میاد جلوشو میگیره و سینان هم از عصبانیت تیرهوایی میزنه و بقیه هم عین مافیاها میان تیرهوایی میزنن و دوان میاد جلوشونو میگیره. توی مراسم رقص خواهر دوان ملک میاد میگه من خسته شدم و دوان و چالا رو کنار هم قرار میده تا بتونن برقصن. از اونور میبینیم که صفا یعنی داماد رفته توی آشپزخونه و دنبال چاقو میگرده. بعد از رقص چالا خیلی خسته میشه و میخواد بره به دستشویی. برقا قطع میشه و دوان میره ببینه که چرا برقا قطع شده که با جیغ چالا و دستای خونیش روبرو میشه و پدر دوان وسط لابی افتاده روی زمین. دوان توی آمبولانس مراحل اورژانسی رو برای پدرش انجام میده و میبرنش به اتاق عمل. دوان هم میره داخل و دست به جراحی میشه و درست موقعی که پدرش ایست قلبی میکنه قلب رو باز میکنه و پمپاژ میکنه و پدرش رو نجات میده و میاد بیرون و به خانواده نوید زنده موندن پدرش رو میده. چالا هم که حالا وکیل خانواده است خودش رو به بیمارستان رسونده. از اونور بهرام با یه دسته گل اومده به عیادت. دوان که از قبل یه برخوردایی با بهرام داشته و میدونه که مورد داره باهاش درگیر میشه. سینان که میخواد با بهرام همکاری داشته باشه میاد جلو و جداشون میکنه. از اونور پلیسا میان و میگن ما توی صحنه جرم آلت قتالی پیدا کردیم که مال ملک هانچیوغلو هستش. در واقع این همون چاقوی جراحی هست که وقتی دوان خواهرش رو دید به عنوان هدیه بهش داده بود. به نظر من انتخاب بازیگرهای سریال توی گذشته خانواده وحال خیلی خوب بود. حتی شباهت چهره بازیگرها هم خیلی خوب رعایت شده بود. بازی ها رو تا حدود زیادی پسندیدم. مخصوصا بازی کنان با اون چهره و استایل کاریزماتیکش. خط داستانی سریال رو هم برام جذاب بود و در مجموع من نمره 9.5 از 10 رو بهش میدم و فکر میکنم تاوان خانواده میتونه یکی از سریال های خوب این دوران باشه. خیلی دوست دارم نظر شما رو بدونم. به نظر شما این سریال میتونه انتخاب شما برای دیدن باشه یا نه؟ ممنون از همراهیتون و تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.